تحویل 2 محموله نظامی سرگ چین به ایران به نقل از فاینانشال تایمز. بازگشت 2 کشتی غول‌پیکر گلبون و جیران به همراه اسکورت چندین ناو چینی برای حمله محموله. ایران چه محموله و تجهیزاتی از چین دریافت می‌کنه؟ با ما همراه باشید. به تازگی بر اساس تصاویر ماهواره‌ای و اخبارهایی که توسط منابع چینی و غربی منتشر شده، گویا 2 کشتی تجاری ایرانی به اسم جیران و گلبون که پیشتر در لنگرگاه‌های چین حضور داشتند، بعد از بارگیری یک محموله نامشخص به سمت ایران در حال حرکت هستند. اما نکته جالب ماجرا اینه که طبق گفته‌های خبرگزاری‌های معتبر غربی، کشتی‌های جیران و گلبون هر دو دارای محموله نظامی فوق سری و مهمی هستند که الان با اسکورت ناوشکن‌های چینی به سمت خلیج فارس در حال حرکت هستند. و جالبه بدونین خود ناوگروه همراه این 2 کشتی نفتکش هم قراره به شکل همزمان توی رزمایش کمربند امنیت دریایی ارتش در خلیج فارس و بعد در یک رزمایش دریایی در دریای عمان شرکت بکنن. و ساده‌تر بگم، این ناوگروه قراره تا خود ایران این کشتی‌ها را اسکورت بکنه. و در کل با توجه به حساسیت ماجرا، این ناوگروه وظیفه همراهی این 2 کشتی ایرانی را بر عهده داره تا از بروز هر گونه توقیف کشتی‌ها و محموله هاشون جلوگیری بکنن. همچنین با توجه به تجاری بودن این 2 کشتی ایرانی که نفتکش هستند، نمیشه متصور بود که این کشتی‌ها حامل چیزی مثل هواپیما، سامانه‌های راداری و غیره باشند. و احتمالاً این کشتی‌ها حامل نسل جدیدی از سوخت‌های موشکی هستند که ایران از چینی‌ها خریده. و با توجه به ماهیت نظامی این محموله هاست که چینی‌ها اسکورت گذاشتن و از قضا جوری در حال اسکورت این کشتی‌ها هستن که میخوان 100% این کشتی وارد ایران بشه. و خب ما میخوایم ببینیم این محموله چیه که اینقدر اهمیت داره. و آیا شایعاتی که در مورد انتقال مواد منفجره جدید و یا سوخت‌های موشکی جدید چینی به ایران حقیقت داره یا خیر؟ پس ممنون میشم تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. قبل از همه چیز اگه تا الان ما رو سابسکرایب نکردید، حتما ما رو سابسکرایب کنید و با لایک و کامنت حمایت کنید تا خانواده جنگاور بزرگتر از روز گذشته خودش بشه. اوج همکاری‌های نظامی ایران و چین برمیگرده به دوران جنگ ایران-عراق که چین به عنوان بزرگترین تامین کننده خارجی جنگ برای ایران حاضر شد و هزاران تانک و تجهیزات نظامی شرقی و ساخت خودش رو در اختیار ایران گذاشت. ولی خب بعدها در دهه 80 این رابطه کمی تیره شد و سطح تبادلات نظامی ایران و چین بسیار کمرنگ شد، به طوری که چینی‌ها حاضر نشدن 20 رادار و سیستم‌های پدافندی که سپاه خریده بود رو به ایران تحویل بدن، چرا که چینی‌ها به خاطر شرایط خودشون و رشد اقتصادی که داشتن حاضر به همکاری با ایران نمی‌شدن و همکاری اقتصادی با آمریکایی‌ها رو دنبال می‌کردن. و از یک طرف به شکل چرا خاموش هم با ایران روابطی داشتن و دارن. ولی این موضوع به معنای اتمام همکاری‌های ایران و چین نبود، چون از اوایل دهه 90 چینی‌ها دست به فروش تکنولوژی‌های در عرصه هوایی و پدافندی به ایران زدن و حتی پیشنهاد فروش جنگنده‌های J-10 رو هم به ما دادن که ایران اونو به دلایلی رد کرد. و جدیدترین خبر هم تو بحث نظامی ایران و چین اینه که ایران خواهان نفربر VN-22 و تعداد نامعلومی نفربر VN-22 قراره توسط ارتش و سپاه از چینی‌ها خریداری بشه و توی ایران مثل خودروی عرصه 1 و 2 مونتاژ بشن. اما بیاین از موضوع اصلی ویدیو دور نشیم و ببینیم که این محموله چیه. خب پیشتر گفتیم که هر 2 کشتی جیران و گلبون کشتی‌های نفتکش متعلق به ایران هستن و کار جای جالب‌تر میشه که بدونیم هر 2 کشتی در لیست تحریم‌های آمریکا قرار دارن و به دلیل وجود این تحریم‌ها آمریکا میتونه این کشتی‌ها رو توقیف بکنه، چون این کشتی‌ها به فروش نفت ایران به کره شمالی و چین مشغولن. پس باید نتیجه بگیریم که چیزی که این کشتی‌های فله‌بر دارن حمل میکنن باید پودر یا سوختی با کاربرد نظامی باشه. اما طبق گفته منتشر کننده های این خبر، گویا ایران از چین ماده سدیم پرکلورات رو خریداری کرده و 2 کشتی حامل این مواد با کاربرد نظامی هستن. و اگر نمیدونین کاربرد این کشتی‌ها چیه، باید بگم که این ماده از عوامل سوخت‌های جامد موشک‌های نظامیه و جزو ماده‌های استراتژیک این عرصه حساب میشه. و با توجه به اینکه کشتی‌ها 2 فارمند هستن، یعنی این 2 کشتی برای 300 موشک مواد سوخت جامد رو تامین می‌کنن. از نکات دیگر و مهم این 2 محموله زمان تحویل اونهاست و اینکه کی به ایران میرسن. در پاسخ به این سوال باید بگم که با توجه به اینکه این 2 محموله طی روزهای گذشته بندر چین رو ترک کردن، به احتمال زیاد اواخر بهمن ماه یا اواسط اسفند ماه به ایران میرسن. دلیل تحویل دیر هم فاصله چین با ایران نیست و ناوهای نظامی میتونن ظرف 15 روز به ایران برسن.
ولی چون محموله های پرکلورات سدیم موادی حساس هستند و توسط کشتی تجاری حمل میشن، این مدت زمان به 30 تا 45 روز رسیده. همچنین ناگفته نمونه که احتمال این هم وجود داره که این محموله از کره شمالی در اختیار ایران گذاشته شده باشه، چون پیشتر هم خبرهایی از خرید سوخت موشک از کره ها توسط ایران مخابره شده بود. پس این امکان وجود داره که این محموله ها از سمت کره شمالی تحویل چین شده باشن و چین این محموله رو در لنگرگاه‌های خودش در اختیار ایران قرار داده. و در کل خبرگزاری‌های مثل رویترز و CNN قبلا هم اعلام کرده بودند که کره شمالی با واسطه چند شرکت سوری در چین سوخت مایع با کاربرد موشکی رو به ایران میفرسته و در عوض هم نفت سنگین ایران رو دریافت میکنن. همچنین منابع غربی پای خودشون رو فراتر گذاشتن و مدعی شدن دلیل خرید این مواد از چین یا کره شمالی حملات هوایی اسرائیلی ها به تأسیسات تولید سوخت موشک‌های مایع و جامد ایران در آبان ماه امساله. و به نقل از این منابع ایران بیشتر ظرفیت تولید سوخت‌های موشکی خودش را از دست داده، موضوعی که با توجه به آزمایش‌های موشکی اخیر و مهمتر از اون انجام تست‌های موشکی در تأسیسات مورد حمله قرار گرفته این نظریه رد میشه و اصلا چنین خریدهایی پیش از حملات اسرائیلی ها به ایران انجام می‌شدن و همکاری‌های موشکی زیادی بین ایران و کره‌ها در جریان بوده و هست که حالا بعداً بیشتر صحبت می‌کنیم. بریم سراغ تهیه سوخت جامد و کاربرد اون. همون اول کار باید بگم که بسیاری از موشک‌های نظامی ایران از فناوری موتورهای سوخت جامد استفاده می‌کنن که از جمله اونا میشه به موشک خیبرشکن، موشک فاتح و بسیاری دیگر از موشک‌های جدید ایران اشاره کرد که حتی در بخش ماهواره‌برهای ایرانی نیز از این نوع سوخت‌ها استفاده شده و یه جورایی فناوری این نسل از سوخت‌ها توی کشور تثبیت شده، ولی توی بخش سوخت‌های مایع این مسئله کمتره. تفاوت سوخت مایع با جامد هم اینه که سوخت مایع مثل خودشه و از 2 جزء تا چند جزء تشکیل شده، اما از طرف دیگه قابل کنترل تره، میشه احتراق رو کنترل کرد که به معنای بهینه‌سازی مصرف سوخت توسط موتوره، مثل جریان سوخت‌های ماشین که مایع هستن و میزان پاشش سوخت کنترل میشه. ولی خب سوخت‌های جامد معمولا همینجوری همه با هم میسوزن تا بالاخره سوخت تموم بشه. اکثرا سوخت اکسید کننده مایع هم جزء اکسیدهای اصلی ان، اما برای پرفورمنس بهتر میشه بخش دیگه هم اضافه کرد. و در کل سوخت مایع خوبیش اینه که میشه کنترلش کرد و بعدش این جای زیادی میگیره و میتونه گرونتر هم باشه. بیش از 90% مراحل ساخت سوخت در پلنتری میکسر انجام میشه. این میکسرها برای سوخت‌های جامد موشکی بسیار مهمن، چون خیلی مهمه که مواد سوخت به طور یک نواخت با هم مخلوط بشن. اگر موادی به لبه ظرف چسبیده و در نواحی مخلوط شما تفاوت داشته باشه، منجر به سوختگی غیر یک نواخت در حین احتراق میشه که میتونه باعث انفجار بشه. و اگه در نحوه مخلوط کردن اون دقت نکنین، ممکنه جرقه‌هایی دریافت کنید که منجر به انفجار مهیبی بشه. اتفاقی که برای شهید تهرانی مقدم، یعنی پدر علم موشکی ایران، هم در تأسیسات توسعه موشکی شهید مدرس افتاد. این میکسرها پلنتری میکسر نامیده میشن چون یه جورایی مثل میکسرهایی هستن که توی نولوای‌ها قرار دارن و وظیفه دارن تمامی ترکیب مورد نیاز برای احتراق سوخت‌های موشکی و یا حتی مواد منفجره رو خوب با هم ترکیب بکنن. سوخت موتورهای تاکتیکی کوچکتر ممکن از دماهای پخت بالاتری استفاده کنن، از 145 درجه فارنهایت تا 195 درجه فارنهایت، اما با این عیب که در دماهای ذخیره‌سازی استفاده عملیاتی کمتر از دمایی که موتور پخت شده به دلیل انقباض حرارتی فشار حرارتی اضافی بر روی دانه پیشران وجود داره. برای تولید تلل زیادی پیشران موشک جامد از میکسرهای بزرگتر استفاده میشه، مانند عکس اول که شبیه یک میکسر با ظرفیت کاری 600 گالن به نظر میرسه. رایش این اندازه که میتونه حدود 7400 تا 7500 پوند پیشران ریخته‌گری رو در هر بار تولید کنه. سوخت باید به دسترسی و به مقدار مناسب مخلوط بشه، وگرنه وقتی سوخت در بدن میره مشتعل نمیشه. هنگامی که سوخت موشک ساخته میشه باید همزمان 3 ماده شیمیایی رو به داخل کیسه بریزید که اینها عبارتند از پودر آلومینیوم و دوغاب بایندر، آلومینیوم و یک سخت کننده. زمانی که هر 4 مورد به مقدار مناسب با هم مخلوط بشن، سوختی به دست میاد که تمام مواد رو تامین میکنه. پودر آلومینیوم به داخل مخلوط کن ریخته میشه و دوغاب بایندر اضافه میشه و وقتی بیرون میاد شبیه سیمان میشه. پس از آماده شدن سوخت از خاکستری به صورتی تبدیل میشه. مرحله آخر اینه که این سوخت رو به یک کرکره تغذیه میبرن تا قبل از منفذ شدن در کیس به پود تبدیل بشه.
هنگامی که سوخت به داخل کیس محفظ میره، بازوهای ماندال گسترش پیدا میکنن و همون سوخت به صورت مایع به داخل محفظ میره تا سوخت پودری سفت بشه و وقت خوش شد ماندال ها خارج میشن و جرقه زن ها در داخل هر کیس قرار میگیرن و یک پلاگین سفالی در اون قرار میگیره. سدیم پرکلورات یک ترکیب شیمیایی با فرمول شیمیایی NaClO4 که در دسته نمک‌های پرکلورات قرار داره. این ماده به صورت بلورهای سفید یا پودر موجوده و در صنایع مختلف به ویژه در صنایع شیمیایی، دارویی و صنایع دفاعی کاربردهایی داره. خب گفتیم سوخت مایع و کره شمالی. ایران همیشه در زمینه سوخت مایع مشکل داشته و از طرفی هم آنچنان تلاشی نکرده برای سوخت مایع. اینم بگم ایران برای سوخت مایع کلا تو تحقیق و توسعه سرمایه‌گذاری زیادی نمی‌کنه. با توجه به توسعه موشک کشور تو بحث نظامیش هم که اصولا از کره شمالی گویا وارد میکنه. طبق گفته خبرگزاری‌های خارجی اونم گویا برای سری موشک‌های هواسونگ مثل خرمشهرها هست و تو بحث فضایی هم سازمان فضایی وزارت جدا کار میکنن. اونم بر اساس کلاستر کردن موتورهای سوخت مایع مثل موتورهای قطر. برای مثال الان ماهواره برای سیمرغ دقیقاً از 4 تا موتور کلاستر شده که بهینه شده داره استفاده میکنه. دلیل اصلی این که زیاد هم نمیریم سمت سوخت مایع تو بحث نظامی بحث تاکتیکال بودن و بحث نگهداریه. بزرگترین عیب سوخت مایع اینه که نیاز به پمپ، لوله کشی و ذخیره جداگونه برای سوخت اکسیدان به این معنیه که جرم اضافی و توسط وسیله پرتاب حمل بشه. در بحث موتوری انتخاب پیشران هم موتورهای موشک مایع میتونن انواع ترکیبات اکسید کننده و سوخت رو بسوزونن که برخی از اونها در جدول زیر آورده شده. بیشتر ترکیبات پیشرانه ذکر شده خطرناک، سمی و گرونن. از سوی دیگر سازنده موتورهای موشکی به پیشران‌هایی نیاز دارن که به راحتی در دسترس باشن، نسبتاً ایمن و آسان برای کار کردن و ارزان باشن. بر اساس تجربه راکت لب، استفاده از اکسیژن گازی به عنوان اکسید کننده و مایع هیدروکربنی را به عنوان سوخت توصیه می‌کنه. آنها عملکرد خوبی دارن. شعله احتراق به راحتی قابل مشاهده است و دمای احتراق بالای اونها یک چالش طراحی مناسب برای سازنده آماتور ایجاد می‌کنه. در کل امکان اینکه سوخت مایع باشه هم هست، ولی با توجه به گفته خبرگزاری‌ها سوخت جامد موشکه. در کل هم به احتمال زیاد و طبق گفته خبرگزاری فاینانشال تایمز این دو کشتی حاوی سدیم پرکلورات هستند. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید و از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.